ما یاد گرفتیم که زمان رو خطی ببینیم، گذشته، حال، آینده، یه خط مستقیم که در طولش سفر میکنیم. اما اگه بهت بگم که زمان واقعی نیست چی؟ جایزه نوبل فیزیک تو سال 2022 یه حقیقت شوکه کننده رو آشکار کرد. زمان بنیادی نیست، یک توهمه، یه ساختار ذهنی که از انرژی و ادراک ما شکل میگیره. زمان واقعی به نظر میرسه چون برای تجربه‌هامون بهش نیاز داریم، مثل یه چارچوب که برای گذروندن زندگی ساخته میشه. اما در واقع هر لحظه گذشته، حال و آینده همزمان توی یه اکنون ابدی وجود دارن. خب این برای ما یعنی چی؟ یعنی ما اسیر گذشته نیستیم، منتظر آینده هم نباید بمونیم. تنها چیزی که واقعیه همین لحظه است، درست همین جا، همین حالا. و حالا اینجاست که دیدگاهمون عوض میشه. وقتی زمان رو محدود نمیبینیم، آزادیم تا کامل توی لحظه زندگی کنیم. میتونیم تکه‌های جدا شده زندگیمون رو یکی کنیم و وارد حالت یکپارچگی بشیم. و اینجاست که آفرینش اتفاق میفته. نه دیروز، نه فردا، بلکه همین حالا. پس تو هم زمان رو رها کن، وارد جریان ابدی انرژی شو، چون وقتی اکنون رو در آغوش میگیری، بی نهایت رو در آغوش گرفتی.